سلام، حسین جندقی هستم، نوازنده، مدرس موسیقی و آهنگساز. امروز میخوایم آهنگ تنها ترین عاشق و همین آهنگ پاپ رو با هم بزنیم. هم ملودیشو، هم آکوردشو، هم آوازشو تمرین کنیم و اینها. خب اول بریم آکوردهاشو کار بکنیم. بعد میریم سراغ ریتم و آرپژشو و بعدم آوازش با هم دیگه ترکیبش میکنیم. اولین آکوردی که داریم آکورد سی مینوره. آکورد سی مینور باید فرت دو رو کامل بگیریم براش. انگشت دومون میاد فرت سه سیم دومو میگیره. انگشت چهار فرت چهار سیم سومو میگیره و انگشت سه هم فرت چهار سیم چهار رو میگیره. حالا اگه بخوام یه تیکه روش زده باشم، آکورد بعدی که توی این آهنگ لازم داریم یاد بگیریم آکورد فا دیز مینوره. فا دیز مینور باز دوباره فرت دو رو باید کامل بگیریم، یعنی باره دو رو کامل بگیریم. انگشت سه سیم 5 فرت 4 رو میگیره و انگشت 4 هم سیم 4 فرت 4 رو میگیره. انگشت دو هیچ جا رو نمیگیره. حالا اگر دوست داشتید میتونید بذارید روی انگشت یکتون برای اینکه بارتون کمک کنه. اگر لازم هم نداشتین که آزاد باشه. استانداردش اینه که آزاد بتونید بگیرید. نکنید. برای این رو هواه. پس اینم فا دیز مینور. آکورد بعدی که داریم سول ماژوره. سول ماژور رو با این حالت میشه گرفت اینجا، ولی با حالت دیگه ای هم که این باشه و راحت تر باشه میتونید بگیرید. حالتی که پیشنهاد میکنم بگیرید فرت سه، باره سه رو کامل میگیریم. انگشت سه فرت 5 سیم 5، انگشت 4 فرت 5 سیم 4 و انگشت دو هم فرت 4 سیم 3. دقیق تر ببینیدش. خب اینم شد آکورد سول ماژور. ولی اگه این واسهتون سخت بود این یکی سول ماژور رو هم میتونید بگیرید، یعنی انگشت 4 فرت 3 سیم 1، انگشت 2 فرت 3 سیم 4 و انگشت 1 فرت 2 سیم 5. اینم سول ماژوره، ولی من پیشنهادم این سول ماژور با آهنگ بیشتر میاد. آکورد بعدی که باید بگیریم لا ماژوره که میشه فرت 5 و شبیه همون سول ماژور باید در فرت 5 بگیریمش. دونه دونه بخوام بگم میشه انگشت 1 باره 5 رو کامل میگیره، انگشت 3 میاد سیم 5 فرت 7 رو میگیره، انگشت 4 سیم 4 فرت 7 رو میگیره، انگشت 2 هم سیم 3 فرت 6 رو میگیره. ولی اگر این واسهتون سخت بود میتونید بیاید این یکی رو بگیرید، لا ماژور سردسته. لا ماژور سردسته رو باید در واقع فرت 2 سیم 2، 2 سیم 3 و 2 سیم 4 رو بگیریم. حالا اگر راحت بودید با این سه تا میتونید بگیرید، اگر راحت نبودید با این سه تا میتونید بگیرید. همشون درسته، همه حالتشون درستن که اینجوری میشه. جفت اینا لا ماژورن. خب دیدیم که فقط 4 تا آکورد داشت و کل آهنگ با همین 4 تا آکورده. آکوردها رو یاد گرفتیم، حتما تمرین کنید که مسلط بشید. حالا اومدیم سراغ دست راست. دست راست تو این آهنگ دو تا کار انجام میده، یکی اینکه ریتم 6 و 8 رو میزنه، یکی اینکه آرپژ 6 و 8 رو میزنه. خب حالا ما اول می‌خوایم آرپژ 6 و 8 رو یاد بگیریم. آرپژ 6 و 8 اینجوریه که 6 تا ضربه باید بزنیم. حالا فرض کنید پی رو سیم 6، 3 تا انگشت پایینی رو 3 تا سیم پایینی هن. یعنی سیم 3 با آی، سیم 2 با ام و سیم 1 با ای. این سه تا رو اینجوری میگیریم. خب حالا میزنیم P I M A M I P I M A M I P I M A M I. نکته مهم اینجا اینه که پی رو کدوم سیم باید بزنیم. روی هر آکوردی پی رو باید روی سیم خاصی بزنیم که حالا موقعی که می‌خوایم در نهایت کلش رو بزنیم واسهتون توضیح میدم. پس این از آرپژ 6 و 8. میمونه ریتم 6 و 8. ریتم 6 و 8 توی ویدیوهای مختلفی توضیحش دادم، اینجا یه بار سریع توضیحش میدم. این مدلی که ما میزنیم یه دونه با انگشت پی از بالا پایین رو سیمای باس ضربه میزنیم،
بعد با انگشت آی رو سیمای پایینی بیشتر به سمت پایین یه دونه، بالا، پایین، بالا. تا اینجا شد 5 تا ضربه. میشه پی آی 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 آی، یعنی 1 2 و 3 و 1 2 و 3 و. انگشت پی ذره کشیده تره، نوت سیاهه و آی ها نوت چنگن. 1 2 و 3 و. حالا انگشت پی دوباره ضربه 4 میزنه، 4، یعنی رو 4 ضربه میزنه. 1 2 و 3 و 4، 1 2 و 3 و 4. حالا باز دوباره با انگشت های 2 تا ضربه به سمت پایین میزنیم روی سیمای پایینی. 5 6 میشه 1 2 و 3 و 4 5 6 1 2 و 3 و 4 5 6 1 2 و 3 و 4 5 6 1 2 و 3 و 4 5 6 1 2 و 3 و 4 5 6 1 2 و 3 و 4 5 6 1 2 و 3 و 4 5 6. اگه بخوام بزنم با هم 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. پس اینم از ریتم و آرپژ 6 و 8 یاد گرفتیم. خب بریم حالا سراغ ترکیب کردنشون. آکورداشو یاد گرفتیم، ریتم و آرپژشو یاد گرفتیم که حالا بعداً با هم دیگه ترکیبشون می‌کنیم. فعلا می‌خوایم ملودی هاشو کار کنیم. این آهنگ در واقع از 3 بخش ملودی تشکیل شده. یه ملودی اولو داره که در واقع همون ملودی آوازشه، لا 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 لا. یه ملودی دومو داره خب که در واقع ملودی میانیشه. ملودی دومش هم بخش دوم آوازه که همونیه که میگه دا را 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 را. حالا ما ستاشو کار میکنیم ولی در آخر بهتون میگم که برای چه نوع اجرایی کدومشو انتخاب بکنید. خب من اینجوری نشستم که در واقع شما دستم بهتر بتونید ببینید که مهمتره الان توی ملودی. اول 4 میزان اول که هیچ ملودی نداره که مثلا یک فقط آرپژه. بعد ملودی شروع میشه در واقع همون جاییه که میگه لا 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 لا. بعد دور دوم خواننده همینو میخونه به جای اینکه ساز بزنه دیگه. مینم هست یا خب حالا این اول توضیح بدم. اول اینجا از فرت 3 شروع میشه، سیم 2، بعد فرت 2 سیم 2، بعد آزاد سیم 2، بعد دوباره فرت 3 سیم 2. یه علامتی من روی این گذاشتم، این مردنت یا گزش که مثلا بعد این کار بکنیم، یا مثلا پایین رونده بالا رونده، یا اصلا اینجوری. ولی اینو من گذاشتم که نوت کامل باشه اگه وقت دوست داشتین شبیه خودش بزنین. خب و یا نمیتونین نزنین، خیلی کارتون راحت میکنه میشه. اگه بخوایم بزنین تا اینجا پس شد. قسمت دوم که میشه میزان سوم همینجا، میزان فرت سوم سیم دوم، فرت دوم سیم دوم، دوباره فرت سوم سیم دوم، دوباره فرت دوم سیم دوم. میشه کلش تا اینجا. همین دوباره تکرار میشه. خب بریم جلوتر. دقت کنید انگشت گذاری که من میزنم دقیقاً شما همینو بزنید چون فکر شده است و بهترین حالتی که میتونید انگشت گذاری بکنید. خب و نمیگمشون خیلی چون که خیلی طولانی میشه. الان قسمت بعدی رو که میخوام بزنم از فرت دوم سیم دوم شروع میشه، بعد آزاد سیم دوم، بعد دوباره فرت دوم. این دفعه فرت دوم سیم سوم میزنیم. دقت کنید همونی که الان گفتم فکر شده است. نگاه کنید شما وقتی اینو میزنید نباید همین انگشت رو بیارید سری بذارید بالا که یه ذره کثیف میشه صدا. خب اینجا بهتر در میاد. پس نوت بعدی آزاد سیم دوم دوباره و نوت بعدیش هم فرت 2 سیم دوم دوباره.
میشه. حالا قسمت بعدی آزاد سیم دوم میزنیم، فرت دو سیم سوم، دوباره آزاد سیم دوم، آزاد سیم سوم و فرت دو سیم سوم و آزاد سیم دوم میشه. این قسمت کلا میشه. خب قسمت بعدی میاد فرت 9 سیم 1. حواستون باشه اینو حتما با 3 بگیرید، الان جلوتر متوجه میشید چرا. بعد میاد فرت 7 سیم 1، دوباره فرت 9، این دفعه فرت 10 سیم 2 با انگشت 4. الان متوجه شدیم چرا اینجوری داریم میگیریم. و دوباره فرت 7 سیم 1 و فرت 9 سیم 1 میشه. دوباره میزنم نکنید، به خاطر اینکه این انگشت گذاریتون درست در بیاد بتونید دقیق و راحت بزنید، در واقع باید اینجوری بگیرید. حالا قسمت بعدی، حالا دستمون رو جابجا می‌کنیم، میایم فرت 7 سیم 1. فرت 7 سیم 1 رو با انگشت 3 میزنیم، بعد فرت 5 با انگشت 1، دوباره فرت 7. حالا فرت 8 سیم 2 رو با انگشت 4 میزنیم، دقیقاً باز همون ساختاره. و فرت 5 سیم 1، دوباره فرت 7 سیم 2 میشه. نگاه کنیم. حالا یه بار این بخش رو کامل بزنیم. این یه قسمت از ملودی. حالا میریم سراغ ملودی دومه، در واقع آهنگ. گفتیم 3 تا ملودی داره دیگه. از فرت 10 شروع میشه و با انگشت 10 هم میگیریمش، سیم 1. 4 بار باید بخوره دیگه. بعد میشه فرت 9 سیم 1، بعد فرت 7، دوباره 7، 10 سیم 2، 7 سیم 1، 9، دوباره 9، 7 سیم 1، 9 سیم 1، 10 سیم 1، دوباره 10، 9، 10. حالا این خط رو بزنم. دقت کنید انگشت گذاری که من دارم میکنم بهترین حالت انگشت گذاریه که میشه رو این انجام داد. حتما همین رو انجام بدید، خیلی واسهتون راحت تر میشه. خب قسمت دومش میایم سردسته. فرت 3 سیم 2 رو میزنیم اول با انگشت 3 4 بار. بعد با انگشت 2 فرت 2 سیم 2 رو میزنیم. بعد آزاد سیم 2 بار. بعد فرت 2 سیم 3، آزاد سیم 2 و 2 سیم 2، دوباره 2 سیم 3، آزاد سیم 3، 2 سیم 3 و 4 سیم 4 که حالا کل این قسمت میشه. حالا کل این بخش رو با هم بزنم، میبینید؟ خب ملودی سومی که تو این آهنگ به کار رفته رو تمرین میکنیم. اول از فرت 5 سیم 1 شروع میشه. خب با انگشت 1 بگیرینش، چرا؟ چون ساختاری که میخوایم بزنیم بیشتر تو این فرت هاست. حالا جلوتر متوجه میشید قشنگ. یه بار فرت 5 سیم 1 رو میزنیم، دوباره میزنیمش، دفعه سوم. حالا فرت 8 سیم 2 رو میزنیم، فرت 7 سیم 2، دوباره فرت 7 سیم 2، فرت 8 سیم 2، بعد 7، بعد 5 سیم 2، دوباره 5 سیم 2. حالا 7 سیم 3، 5 سیم 2، 7 سیم 2، دوباره 7 سیم 2، 8 سیم 2، 7 سیم 2. همین 4 میزان اول یه بار بزنمش.
بریم سراغ قسمت دومش، یعنی 4 میزان بعدی رو بزنیم. 5 فرت 5 سیم 2 رو باید بزنیم یه بار دیگه، و فرت 7 سیم 3، فرت 5 سیم 2، فرت 7 سیم 2، دوباره فرت 7 سیم 2، فرت 8 سیم 2، 7 سیم 2، 5 سیم 2، دوباره 5 سیم 2، 7 سیم 3، 5 سیم 2، 7 سیم 2، 5 سیم 2، 7 سیم 2، 8 سیم 2. این یه تیکه رو بزنم این 4 تا میزان رو ببینید چجوری میشه. بریم خط بعدی، یعنی 4 میزان بعدی. 5 سیم 1، 5 سیم 1، 7 سیم 1، 8 سیم 2. دقت کنید 5 رو با 1 زدم، 7 رو با 3 زدم، 8 سیم 2 رو با 4 زدم. میشه. حالا 7 سیم 2 رو میزنیم با 3. دوباره 7 سیم 2، 8 سیم 2، 7 سیم 2، 5 سیم 2. دوباره فرت 5 سیم 2، فرت 7 سیم 3، فرت 5 سیم 2، فرت 7 سیم 2، فرت 7 سیم 2، دوباره 8 و 7 سیم 2. این یه تیکه رو بخوام بزنم این 4 میزان میشه. خب بریم قسمت آخر، 4 میزان آخر. از فرت 5 سیم 2 شروع میکنیم، دوباره فرت 5 سیم 2، فرت 7 سیم 3، فرت 5 سیم 2، فرت 7 سیم 2، فرت 7 سیم 2، فرت 7 سیم 2 دوباره و فرت 5 بعدش، فرت 7 سیم 3، فرت 6 سیم 3. حالا میایم بالا سر دسته، فرت آزاد سیم 2، فرت 2 سیم 2 و فرت 3 سیم 2. این 4 میزان میشه. حالا کل این بخش رو بخوام بزنم، یعنی همین 16 میزان ملودی سوم این آهنگ میشه این. خب ملودیشو کار کردیم، 3 تا ملودی که داشت، ریتمو کار کردیم، آکوردم کار کردیم، آرپژ هم کار کردیم. حالا میخوایم همه رو ترکیب کنیم با هم دیگه. ببینید این خیلی بخش بندی ساده‌ای داره این آهنگ. یه قسمت اونجایی که میگه انگار دستام، پیشنهادم اینه برای اینکه قشنگ‌تر بشه شما با آرپژ بزنیدش. اون قسمتی که میگه حالا رفتی و من، اونجا رو با ریتم بزنیدش. چرا؟ چون یه ذره فضا پرتره، یه ذره اوج میگیره و اینا قشنگتر میشه. خب به همین ترتیب ادامه‌ش هم همینجوری دیگه. اونجایی که میگه گفتی برو، باز دوباره با آرپژ، داره چشمام دوباره با آرپژ، و حالا رفتی و من دوباره اینجا رو هم با ریتم بزنید. ولی خب همونجوری که واسهتون توضیح دادم، اگر کسی دیگه‌ای هست که گیتاریست کنار شماست میتونه باهاتون ساز بزنه، اون میتونه ملودی رو بزنه. ولی خب موقعی که تنها هستید بهترین حالتش اینه و قشنگترین حالتش اینه که یه بخشایی رو با آرپژ بزنید، یه بخشایش رو با ریتم بزنید و اصلا ملودی نزنید توش، چون همونطوری که بهتون گفتم وقتی ملودی میزنید یه ذره خالی صدا میده، وقتی که فقط ملودی، ریتمی در کار نیست، کسی نیست ریتم بزنه. خب اولش که میخواید شروع بکنید، 2 بار سی مینور، 2 بار فا ماژور رو میزنید، تکرار هم داره دوباره، یعنی 2 بار دیگه سی مینور و 2 بار دیگه فا ماژور و بعد انگار دستام شروع میشه. یادتون باشه سی مینور رو وقتی میخواید بزنید با آرپژ، پی رو سیم 5 میذارید، آی سیم 2، ام سیم ببخشید میگم سیم 2، آی سیم 4، ام سیم 3 و ای سیم 2. اینجوری میشه. پس این 4 تا سیم 5 4 3 2 3 4 5 4 3 2 3 4. تو کل این آهنگ هر جا سی مینور بود آرپژ رو این شکلی میزنید. نه مثل اون حالت اولی که گفتم آرپژ باید مثلا آی و ام و ای رو سیم 1 2 3 باشه، اون حالت کلی آرپژ 6 و 8 بود، ولی توی این آهنگ اینجوری میخوره، جا به جا شده.
وقتی که فا دیز مینور دارید میزنید این 4 تا انگشتتون یعنی پی آی ام ای رو میارید دقیقاً رو سیم 4 تا سیم بالایی، پی سیم 6، آی سیم 5 و ام سیم 4، ای ام سیم 3. میشه 6 5 4 3 6 5 4 3 4 5 6 5 4 3 4 5 6 5 4 3 4 5. یه بار میزنم بشنویدش. دوباره. حالا شروع میکنه به خوندن. انگار دستا سرد سردن، انگار چشما شب تارن. بعد میاد روی آکورد لا ماژور که لا ماژوری که گرفتید باز دوباره مثل همونی که بهتون گفتم از سیم 6 شروع میشه، پی سیم 6 به همین ترتیب میاد پایین، 6 5 4 3 5 باشه، 6 5 4 3 4 5 میشه. حالا اینجا رو نگاه کنید، توی این حالا رفتی و من چون اوج میگیره گفتم پیشتر بهتون گفتم که بهتره با ریتم بزنیدش، اینجا حالت اوج بهش میده. خب مثلا اولش که میشه انگار دستام، اینجا یه دفعه میشه حالا رفتی و من تنها ترین عاشقم رو زمین. پس حالا رفتی و منو اینجا با ریتم میزنیم که اون حالت اوج رو بهش بده، یه ذره همچین پرش کنه. خب که میشه مثلا از داره میباره میرم میباره حالا رفتی و من تنها ترین عاشقم رو زمین. این یه تیکش هم حواستون باشه، عاشقم رو زمین و 2 تا آکورد بعد بزنید، عاشقم رو زمین یعنی سل ماژور سل ماژور لا ماژور سی مینور. ولی اگه وقت سختتون بود لا ماژورش رو حذف کنید، میشه عاشقم رو زمین تنها خاطراتم تو بودی فقط همین. خب حالا ببینید قسمت دوم دقیقا مثل همینه، فقط آوازش عوض میشه. پس یه تیکش رو بریم گوش کنید. انگار دستا سرد سردن، انگار چشما شب تارن، آسمون سیاه ابر پاره پاره، شرشر بارون داره میباره. حالا رفتی و من تنها ترین عاشقم رو زمین، تنها خاطراتم تو بودی فقط همین. حالا رفتی و من و میره جلو. خب اینم از این، تمام بخشاشو کاور کردیم، همه جاشو زدیم. قسمت‌های دومش دیگه چون فقط همون آوازه، در واقع فقط شعرش عوض میشه دیگه، آکورد، ریتم، آرپژ همش همونه دیگه، من نمیذارمش دیگه. شما با آهنگ اصلی تمرین کنید. خب آهنگ اصلی ها، نه اینی که جدیدن اومد و اینا، خود اون آهنگ قدیمیه با اون تمرین کنید که حالا دوچار دوگانگی نشه ذهنتون، این یکی یه ذره پایین‌تر میخونه، یکی یه ذره بالاتر میخونه. خب ولی باز دوباره پیشنهاد میکنم که اگر تنها دارید میزنید اصلا ملودیشو بیخیال شید، فقط آرپژ بزنید و ریتم و آواز، خیلی اینجوری قشنگتر میشه. ولی اگه گیتاریست دیگه دوستتون هست، هم کلاسیتونه و اینا، با هم دیگه ساز میزنید، میتونه اونم بیاد کنارتون ملودی رو واسهتون بزنه. خب یا اگر یه وقت خواستید خودتون اینو فقط ملودیشو بزنید و اصلا آواز نمیخونیدم که فقط خط گیتار یکشو بزنید. خب امیدوارم که بزنید و ازش لذت ببرید. مراقب خودتون باشید.